فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم. برنامه پیش رومون در ارتباط با موضوع نیایش و ستایش هست. نیایش و ستایش، هرچی ما در ارتباط با این دو موضوع بگیم کم گفتیم، چون غذای روح انسان هست و نکته مشترک همه ادیان. غذای روح انسان و نقطه مشترک همه ادیان. اما این غذای روح انسان رو چگونه، به چه صورت و از کجا تهیه کنیم و این نکته مشترک همه ادیان رو چگونه و به چه صورت و از چه جایی میشه به عنوان نقطه خالص و صحیح و درست تهیه کرد. الله متعال در آیات سوره غافر از آیه 60 تا 66 مطالبی رو به ما میگه که در این مطالب مفهوم نیایش و رابطه نیایش با عبادت برامون روشن میشه، چون عبادت یا پرستش در ضمن مقوله های دینی یک نکته مشترکی هست که در درون این عبادات یا پرستش اون چی که مشاهده میشه مجموعی از گفتاری هست یا رفتاری هست که سمبل نیایش انسان در محضر رب ذوالجلال هست. در نتیجه در این بحث ما میخوایم ببینیم که رابطه نیایش با پرستش چی هست، رابطه دعا و عبادت در چه زمینه‌ای وجود داره. آیه 60 سوره غافر الله متعال میگه که و قال ربکم ادعونی استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله متعال رب ذوالجلال پروردگار هستی به شما گفته که از من بخواید تا اجابتتون بکنم، پاسختون رو بدم. ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. اون کسانی که خود بزرگ بینی یا استکبار و بزرگی در خودشون احساس کردند نسبت به عبادت پروردگار متعال در جهنم باقی خواهند ماند، در جهنم جاویدان خواهد ماند، در جهنم مستمراً باقی خواهد ماند. میخوایم ببینیم که ادعونی با یستکبرون عن عبادتی، منو بخواید استکبار از عبادت من نکنید، چه نقطه مشترکی بین این دو وجود داره و چگونه این دو موضوع با هم مرتبط میشه. در روایتی که امام ترمذی آوردن رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که الدعاء هو العباده و بعد از این
آیه رو خوندن، همین آیه سوره غافر آیه 60 رو. دعا خودش عبادت است. تأکید بر کن و درون مایه عبادت است که بخش بسیار مهم و محوری عبادت رو دعا تشکیل میده. چرا؟ و چه تناسبی بین این دو موضوع وجود داره؟ ما در بحث گذشته گفتیم که اساس دعا بر نیاز و حاجت هست. نیازمند بودن خلائق به رب ذوالجلال محور و کانون شکلگیری دعا در انسان تصور باید بشه و همه موجودات و همه انسان ها گفتیم نیازمند به الله هستن. انتم الفقراء الی الله والله هو الغنی الحمید. بی نیاز مطلق الله متعال است. همه انسان ها نیازمند هستند. عبادت در واقع یک رفتار فردی و اجتماعی هست که از نیازمندی انسان و نیازمند بودن انسان سرچشمه میگیره. چطوری؟ عبادات ما یا اصطلاح عبادت در اسلام یک اصطلاح بسیار شاملی هست. یک بخشش مرتبط هست با اظهار عبودیت و نیازمندی به درگاه الهی، اظهار بندگی در قبال رب ذوالجلال. یک بخشش مرتبط هست با اطاعت و پیروی از فرامین رب ذوالجلال. اون چی که در ارتباط داره با اظهار نیازمندی همون احساس نیازی هست که در درون انسان وجود داره که بر اساس اون در واقع دعا شکل میگیره. این وابستگی و دلبستگی انسان به الله یک امر فطری هست که همون گونه که بحث دست بلند شدن انسان در هنگام دست بلند کردن انسان در هنگام نیازها در این باب بارز میشه و همه انسان ها در شرایط معینی ناچارن با دست خودشون رو به درگاه الهی بلند بکنند. به همین صورت این ظاهر کردن این موضوع یا اظهار کردن این موضوع، اعتراف کردن به این فقر و نیازمندی یکی از سمبول‌های عبادی هست. ما در عبادات خودمون در واقع اظهار میکنیم که پروردگارا تو بی نیاز هستی، ما نیازمند هستیم. پروردگارا تو مالک هستی، ما مملوک هستیم. تو معبود هستی، ما عابد هستیم. پروردگارا ما بدون تو و مستقل از تو وجودی نداریم. هر چی داریم از تو داریم. در نتیجه این وابستگی و دلبستگی انسان به طور طبیعی دعا شکل میگیره و عبادت هم از اینجا شکل میگیره. و بخش دوم عبادت که اطاعت هست باز هم از این منشأ میاد، به این معنا که انسان پیروی از محبوبی رو میکنه که خودش رو به اون دلبسته و وابسته میدونه و اون رو علیم و حکیم مطلق بر جهان آفرینش میدونه. میدونه که اون چیزی که اون حکیم گفت مطلق حکمت هست. اون چیزی که اون سفارش داد مطلق علم حق هست. در نتیجه اطاعت از شریعت او، اطاعت از اوامر و نواهی او، اطاعت از دستورات او، اطاعت از انبیاء و رسولی که او فرستاده تنها راه نجات انسان هست. در نتیجه الدعاء هو العباده. دعا در واقع ذات عبادت هست، چون عبودیت ما گفتیم که از اساس نیاز و حاجت ما به الله متعال سرچشمه میگیره.
عبودیت ما از اساس و از کانون وابستگی ما به رب ذوالجلال نشأت میگیره. این وابستگی هم در قالب مظاهر عبادی ظاهر میشه، مثل نماز، مثل حج، اظهار عبودیت میکنیم، و هم در قالب اطاعت و پیروی از دستورات رب ذوالجلال. وقتی که شما پدر و مادرتون رو دوست دارید، به طور طبیعی از گفتارشون پیروی میکنید. وقتی که شما به یک معلم اعتماد دارید، به دکتر اعتماد دارید، به طور طبیعی نسخه دکتر رو میگیرید و گفتار معلم رو میپذیرید. لله المثل الاعلی. الله ارحم الراحمین به خلائق هست. هیچ پدر و مادری نمیتونه رحمت و شفقتش در مقایسه با رحمت و شفقت رب ذوالجلال به خلائق مقایسه بشه. اصلا علم هیچ پزشک و علم هیچ معلمی نمیتونه با اعلم العالمین و احکم الحاکمین قابل مقایسه باشه. همه از اون اخذ کردن. علمی که داریم هم از اون گرفتیم و اون ما ابزار علم رو داده. در نتیجه الدعاء هو العباده. دعا در واقع ذات عبادت هست. عباداتی که ما انجام میدیم دائما و مستمرا نشأت گرفته از احساس نیاز و فقیر بودن به درگاه الهی هست. وقتی که به نماز رو میاریم، وقتی که به حج رو میاریم، وقتی که اطاعت میکنیم به سنت ها، اطاعت میکنیم دستورات الهی رو، چون احساس نیاز میکنیم به قانونی، به شریعتی، احساس نیاز میکنیم به حمایت ربی که ما رو خلق کرده و مستقل از اون ذات نمیتونیم رستگاری و خوشبختی رو به دست بیاریم. در نتیجه اون کسی که این حس در او وجود نداشت، در واقع استکبار یا خود بزرگ بینی در اون ظاهر شده. ان الذين يستكبرون عن عبادتی. اینجا استکبار یعنی خود بزرگ بینی در اون ایجاد شده. انسانی که خود رو بشناسه، خودشناسی در اوجش رسیده باشه، به هر اندازه این خودشناسی بیشتر باشه، با اون اندازه اطاعت و پیروی و کرنش در مقابل پروردگار متعال و در مقابل اوامر الهی در اون بیشتر میشه. به هر اندازه انسان کنه وجودی خودش رو، ذات ضعف خودش رو، ناتوانی ذاتی خودش رو بیشتر بشناسه، به همون اندازه بیشتر در هنگام سختی ها و مشکلات و در موارد مختلف روز و شب به درگاه الهی رو میاره و جدا شدن از رب ذوالجلال رو یک نوع غربت و یک نوع هلاکت برای خودش تصور میکنه. در ادامه آیه 60 الله میفرماید که الله الذی جعل لكم الارض لیلا لتسکنوا فیه و النهار مبصرا. الله متعال بود که براتون شب رو گذاشت که درش آرامش بگیرید و روز رو گذاشت که درش حیات خودتون رو با بصیرت امرار معاش بکنید، که باز هم گفتیم دایره این نعمت الهی و ابعاد مختلفی که این دو نعمت در زندگی انسان دارن بسیار وسیع هست. ان الله لذو فضل علی الناس ولكن اکثر الناس لا یشکرون. الله متعال صاحب فضل بر انسان هست، ولی اکثر مردم شکرگزار نیستند. منی که 24 ساعت دارم از اکسیژن و از انرژی این طبیعتی که الله متعال برام گذاشته تغذیه میکنم و حیات خودم رو دارم ادامه میدم، چگونه احساس نیاز دائم به الله متعال نداشته باشم؟ اون کسی که این احساس نیاز رو نداره در واقع خود بزرگبین است و خود رو فراموش کرده. یستکبرون عن عبادتی. این وابستگی و دلبستگی رو در خودش میرانده، یعنی از بین رفته است.
ذالکم الله ربکم خالق کل شیء. اون هست رب شما، پرورش دهنده شما، حامی شما، ناظر بر اعمال و رفتار شما، مدیر و مدبر امر شما. همه اینها معنای رب هست. معنای رب معنای بسیار وسیع هست. هم مالک هست، هم مدبر امر هست، هم اداره کننده امور هست، هم تنظیم کننده رفتار هست، هم رعایت کننده کردار هست. همه اینها در داخل رب، مفهوم رب میاد. خالق و کل شیء، همه اون چی که ما داریم رو الله خلق کرده. اون چی که در درون خودمون داریم و اون چی که از بیرون داریم از اونها بهره میگیریم. از حیوانات، از نباتات، از نعمتها، از پروتئین ها، از ویتامین ها، از نعمت های مختلفی که ازش لذت میبریم. لا اله الا هو، نیست معبود به حقی مگر او. نیست معبود به حقی مگر او. الوهیت الله متعال یعنی دلبستگی پیدا کردن، وابسته بودن. به معنای اله به معنای معبود هست، به معنای دلبسته، وابسته که انسان در حیات روزمره نتونه ازش جدا بشه در هیچ لحظه ای. فانا تؤفکون، پس به چه مسیری دارید شما رو میارید و به کجا دارید میرید؟ این قصه و این داستان به طور مکرر در قرآن میاد، یادآور میشه. با کثرت آیات متعدد در همین سوره گفتم. این آیات در پی این آیات متعدد دیگری هم عین مطلب رو میگه. الله الذی جعل لكم الارض قرارا والسماء بناء وصوركم فاحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمین. اون الله متعال هست که جعل لكم الارض قرارا، این زمین رو براتون به عنوان قرارگاه مقرر کرد. یعنی موقعیت حیات و زیست شما رو در اون با تمام ابعاد مختلف نیازمندی هاتون قرار داد. و السماء بناء، و آسمون رو بر سرتون برافراش. آسمون هم نعمت آسمون، ابعاد مختلفی که آسمون برامون نقش ایفا میکنه، همه اینها میخواد به یک مطلب ما رو برسونه که ذالکم الله ربکم، فقط اون هست پروردگار حاکم و مدبر امر شما. در نتیجه نیایش ما در واقع همون ستایش عبادت هست یا پرستش هست و مغز پرستش ما احساس نیاز به درگاه الهی هست. الله متعال همین ما رو توفیق به عبادت بهتر خودش بکنه. تا برنامه دیگه الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.